بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جن شارجه، خدمت یک شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه امید نور از راه دور در خدمت شما ایزن هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 19 از سوره اسراء خواهد بود. به هم گوش می‌سپاریم به تلاوت این آیه و بعد از اون می‌پردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. بله، آیه 19 از سوره اسراء. و من اراد الاخره. و من اراد، نون ساکن بعدش همزه اظهار حلقی. را حکمش استعلاست چون فتحه داره و الف هم تابع را حکم استعلا به خودش میگیره. ارا میگیم و من اراد الاخره. الاخره الف لام قمری. خا از حروف استعلاز غلیظ صرف میشه. را هم حکمش استعلاز چون فتحه داره. و سعی لها سعیها، اینا همه مد طبیعی هستند. و هو مؤمن فاولئک، باز مد طبیعی است. تنوین بعدش فا، اخفای حقیقی. مؤمن فاولئک. فاولئک مدی که در اولئک هستش مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. کان مد طبیعی. سعیهم مشکورا. میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی. ادغام شفوی. مشکورا. را هم اینجا حکم استعلا به خودش میگیره چون تنوین نصب روشه. مشکورا. و مشکورا مد عوض، عوضی از تنوین هستش. اینم از احکام آیه 19 از سوره اسراء. اما آیه 20 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. بله، آیه 20 از سوره اسراء. کلا نمد، تنوین بعدش نون ادغام باغن. کلا نمد هؤلاء. اینجا دو نوع مد است. مد اول مد جائز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. مد دوم که اولای هست مد واجب متصل هست به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. باز و هؤلاء باز مثل هؤلاء اولی، مد اول مد جایز منفصل، مد دوم مد واجب متصل. من عطا، نون ساکن بعدش عین اظهار حلقی. من عطا، تا از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع تا غلیظ. عطائی مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد بخواد. ربک، را حکمش استعلاز چون فتحه داره. و ما کان عطاء ربک محظورا. باز عطا مد واجب متصل هست. ربک، را حکمش استعلاز. محظورا، ضاد از حروف استعلاز و را هم حکمش استعلاز چون تنوین نصب روشه. محظورا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 20 از سوره اسراء. اما آیه 21 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. انظر کیف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضیلا. بله، آیه 21 از سوره اسراء. انظر،
دقت کنید انظر. حرف سوم اینجا الف اول الف وصله. وقتی ما میخوایم الفی که وصل اول شروع بکنیم، حالا بگیم انظر یا انظر، حرف سوم نگاه میکنیم داریم میبینیم ضمه هست، پس ما حرف اول رو هم ضمه میدیم، میگیم انظر، نمیگیم انظر یا انظر. انظر انظر. نون ساکن بعدش ضا اخفای حقیقی و ضاد از حروف استعلا است. انظر. و را هم حکمش استعلا چون ساکن قبل ضمه اومده. کیف فضلنا، داد هم از حروف استعلا است، ولی طرف میشه بعضهم، باز داد از حروف استعلا است. میم ساکن بعدش عین، بعضهم علی بعض، اظهار شفوی. میم ساکن بعدش عین، اظهار شفوی. علی بعض، اینجا اگر توقف کردیم روی بعض با سکون داد، علی بعض، یعنی داد از حروف استعلا است، غلیظ طرف میشه و با سکون داد توقف میکنیم، حکم دیگری نداره. اگر عبور بکنیم تنوین بعد شواب میشه ادغام با غنه، میگیم انظر کیف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة. پس تنوین بعد شواب ادغام با غنه نمیشه. وللآخرة، لام لام قمری است و خا از حروف استعلا است و را هم حکمش استعلا چون فتحه داره. اکبر، کاف صفت همز داره، اکبر را حکمش استعلا است. درجات و اکبر، را حکمش استعلا چون فتحه داره. درجات و اکبر، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و اکبر، کاف صفت همز داره و را هم باز حکمش استعلا است چون ضمه داره. تفضیل، ضاد از حروف استعلا غلیظ طرف میشه. تفضیل، مد عوض از تنوین. اینم از احکام آیه 21 از سوره اسراء است. آیه 22 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. بله. لا تجعل اینجا جیم قلقله میخواد. لا تجعل مع الله، الله لفظ جلالی اینجا حکمش استعلا چون قبلش فتحه اومده. الها آخر، تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. آخر مد بدل هست. خا از حروف استعلا است، را هم حکمش استعلا چون فتحه داره. فتقعد، قاف از حروف استعلا و قلقله میخواد اینجا. مذموما مخذولا، تنوین بعدش میم ادغام با غنه. مخذولا، خا از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. مخذولا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 22 از سوره اسراء. اما آیه 23 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. بله، آیه 23 از سوره اسراء. و قضا، قاف و ضاد هر دو از حروف استعلا هستند و الف هم تابع ضاد غلیظ. و قضا، و قضا ربک، را هم حکمش استعلا است چون فتحه داره.
الا تعبدوا الا، الا تعبدوا الا، هم تعبدو مدش مد جایز منفصل است و هم الا مد جایز منفصل. ایاه و بالوالدین، الف لام قمری است. احسان، احسان اینجا در توقف کردیم میشه مد عوضی از تنوین. اگر عبور بکنیم احسانا اما، تنوین بعدش همزه میشه اظهار حلقی. اما میم مشدد دو حرکت غنه میدیم. یبلغن اینجا با قلقله میخواد، یبلغن و غین از حروف استعلاست غلیظ تلفظ میشه و نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. یبلغن عندک الکبر، عندک الکبر، نون ساکن با دال اخفای حقیقی. الکبر، الف لام قمری است. الکبر و را هم حکمش استعلاست چون فتحه داره. احدهما او کلاهما، احدهما او کلاهما، اینجا مد جایز منفصل هست به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. او کلاهما فلا تقل لهما، قاف از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه. فلا تقل لهما، لام بعدش لام ادغام متماثلین، ادغام متماثلین، ادغام مثل هم، لام و لام، لام اول ساکنه، لام دوم متحرک. فلا تقل لهما، فلا تقل لهما اف ولا، لهما مد جایز منفصل. اف و تنوین بعدش واو ادغام با غنه. ولا تنهرهما، نون ساکن بعدش های دو چشم اظهار حلقی. تنهرهما، را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاست. و قل لهما، باز اینجا لام ساکنه، لام دوم متحرک، ادغام متماثلین. و قل لهما، و قل لهما قولا کریما، قاف از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش کاف اخفای حقیقی. کریم، را ترقیق است چون کسره داره. کریم، ادغام اینجا به حساب تنوین اومده بعدش وقتی توقف میکنیم. کریم میشه مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 23 از سوره اسراء. و این آیه واقعا آیه عظیمی است که خداوند در این آیه امر به احسان به پدر و مادر میکنه. میگه بعد از عبادت خدا، میگه خداوند امر کرده که فقط خدای یکتا را عبادت بکنید و بالوالدین احسانا، و به پدر و مادر نیکی کنید. وقتی پدر و مادر به پیری رسیدن توی خونت، حالا یکیشون یا دوتاشون، فلا تقل لهما اف، حتی کلمه اف هم نباید به کار ببری. به پدر و مادر کلمه نگی که در اون یعنی کلمه ای باشه که اظهار انزجار و تنفر بکنه. اف، مثلا یک کاری بگی اف چقدر میگی، این کلمه هم خیلی خطرناکه در حق پدر و مادر، نباید بگی. باید همش چشم و اطاعت بکنی از پدر و مادر. و قل لهما قولا کریما، با سخنان زیبا با اونها برخورد بکنی. اینم از احکام آیه 23 از سوره اسراء. آیه 24 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بله، آیه 24 از سوره اسراء. واخفض، خا و داد هر دو از حروف استعلا هستند. واخفض لهما جناح الذل، الذل الف لام شمسی، من الرحمت باز الف لام شمسی، و
من الرحمت را حکمش استعلاست چون فتحه داره. و قل رب ارحمهما و قل رب ارحمهما. اینجا لام بعدش را، ادغام متقاربین، یعنی نزدیک به هم. و قل رب ارحمهما. را حکمش استعلاست و قاف هم از حروف استعلاست. و قل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. یعنی فرزند اینجا وظیفه داره که همیشه برای پدر و مادر دعا بکنه، پدر و مادری که پیر هستن پیشش. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. یعنی اینطوری انسان باید با پدر و مادر رفتار بکنه که با رحمت و شفقت و خوبی، و همیشه ورد زبانش این باشه و قل رب ارحمهما، بارالها اونها را مورد رحمت خودت قرار بده. و قل رب ارحمهما کما ربیانی، اونطوری که منو از کوچکی چطوری بزرگ کردن. من که کوچک بودم چقدر از بعد به تولد چقدر گریه میکردم، چقدر اذیت میکردم، چقدر شبا ناآرامی میکردم، چقدر پدر و مادر بیداری کشیدن برای آسایش من، برای بزرگی من، برای اینکه من حالا اگر مریض بودم یا ناراحت بودم یا هر چی خواب به چشم پدر و مادر نمی اومده. پس بارالها و قل رب ارحمهما، بارالها اونها را مورد رحمت خودت قرار بده. کما ربیانی صغیرا، اونگونه که مرا کوچک بودم و بزرگ کردن. صغیرا، صاد از حروف استعلاست و غین از حروف استعلاست و را هم حکمش استعلاست چون تنوین نصب روشه. صغیرا مد عوض، عوض از تنوین. این دو آیه کافی است بر این که انسان هیچ وقت در حق پدر و مادرش جفا و ظلم نکنه، اونها را به خانه سالمندان نیندازه. انشاءالله که خداوند همه ما توفیق بده که فرزندانی نیکوکار و فرزندانی باشیم که در حق پدر و مادر نیکی کنیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همیشه میزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.